انگیزه هایی وجود دارد برای اینکه فضای انقلابی قم رو تغییر بدن، روحیه انقلابی قم و روحیه دینی قم رو کمرنگ کنن. انگیزه هایی وجود داره. بزرگان قم، جوانان قم باید نگذارن دستهای خائن قم رو از مرکزیت انقلاب، از کانون انقلاب بودن بیرون بیارن و کمرنگ کنن این معانی رو در قم. به هر حال قم اون سرچشمه اصلی است و حوزه قم اون پشتوانه معنوی است برای این حرکتی که دنیا رو تغییر داد، دنیا رو تکان داد و همچنان این حرکت ادامه دارد و هنوز در آغاز راهی. اگر بخواهیم نظام اسلامی بماند، انقلابی بماند، حوزه قم باید انقلابی بمانه. اگر حوزه قم انقلابی نماند، حوزه های علمیه اگر انقلابی نموندند، نظام در خطر انحراف از انقلاب قرار خواهد گرفت. اینو به شما عرض کنم. حوزه قم پشتوانه است. من حرفم اینه، من میگم بایستی قم، حوزه علمیه قم بایستی به عنوان یک حوزه انقلابی، به عنوان مهد انقلاب، به عنوان اون کوره آتشفشانی که همینطور داره انرژی انقلابی رو صادر میکنه از خودش، باید اینجوری حضور داشته باشه و ظهور داشته باشه. اگر چنانچه ما دیدیم تلاش هایی داره انجام میگیره برای اینکه انقلاب زدایی کنند از حوزه علمیه قم، باید احساس خطر